سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. توی این قسمت قراره که یاد بگیریم چجوری کیف پول بسازیم و باهاش کار بکنیم. توی این قسمت قراره که آشنا بشیم با کیف پول کوینومی. برای اینکه نرم افزار کوینومی رو نصب بکنیم شما باید برید توی سایت کوینومی، به همین آدرسی که دارید میبینید koinomi.ir. حتما اپلیکیشن از خود سایت koinomi.com دانلود بکنید، از هیچ جای دیگه ای دانلود نکنید، به خاطر اینکه امنیت رو میتونه به شدت بیاره پایین. روی گزینه دانلود میزنید و خیلی راحت برای تمام نسخه‌هایی که وجود داره شما میتونید دانلود خودتون رو انجام بدید. برای گوشی میتونید از منوهای بالا استفاده بکنید و برای دسکتاپ میتونید از منوهای پایین استفاده بکنید. نکته که وجود داره که همین الان خدمتتون باید بگم اینه که نصب کردن هر نوع کیف پولی داخل موبایل، مخصوصا موبایلی که همراهتون هست، همیشه امنیتش رو به شدت میاره پایین. دلیلش چیه؟ دلیلش وجود سخت افزارها و نرم افزارهای بد افزاری هستش که توی موبایل شما وجود داره و طراحی شدن برای هک گوشی شما و این نرم افزارهای بد افزاری حساسیت ویژه‌ای دارن روی حالا یه سری برنامه‌هایی به خصوص مثل کیف پول‌ها که بعد از اینکه کیف پولتون رو نصب می‌کنید پرایوت کی و اطلاعات شخصی شما رو برمی‌دارن. پس پیشنهاد می‌کنم به هیچ عنوان داخل گوشی کیف پول رو نصب نکنید. یا اگر که داخل کیف پول دارید نصب می‌کنید حتما توی اون اگر دارید داخل موبایل هم نصب می‌کنید حتما داخل اون موبایل چیزی نصب نکنید یا اون موبایل رو اختصاص بدید به کیف پولتون و از منزل بیرون نبرید، چون امکان سرقت شدن و به سرقت رفتن موبایلتون هم میتونه باشه و این میتونه باز هم امنیت کار شما رو بیاره پایین، مخصوصا وقتی که شما مبلغی که میخواید داخل کیف پولتون بذارید مبلغ قابل توجهی باشه. این یک نظر شخصی. اگر میخواید زیر $2000 سرمایه داخل کیف پولتون داشته باشید میتونید از کوینومی استفاده بکنید، ولی وقتی که سرمایه‌تون رفت بالای $2000 میتونید از کیف پولای سخت افزاری استفاده بکنید که در ویدیوی جداگونه در مورد و انواع کیف پولای سخت افزاری و مدل‌های مختلفش و نحوه کارکردشون و چجوری بتونید تهیه بکنید و بخرید و تمام نکات دیگه‌شون صحبت خواهم کرد. پس توضیحات کلی رو دادم بهتون که چجوری کیف پول رو نصب بکنید، که اگر بخواید روی گوشیتون داشته باشید نباید گوشی همیشه همراهتون باشه و روش نرم افزار نصب کنید. حالا این نرم افزار میتونه هر نرم افزاری باشه و هر کاربردی که فکرشو بکنید داشته باشه، بهتره که این کار نکنید. من قبلا دانلود کردم کیف پول رو، اجازه بدید که نصب رو بزنم. نصب کردنش هم خیلی راحته، کافیه که شما ران رو بزنید و خیلی راحت عین تمام نرم افزارهای دیگه روی سیستم خودتون نصب بکنید. من چون که 2 مانیتور دارم روی این سیستمم، پیغام ها روی مانیتور اول میاد و من باید بکشونمشون روی مانیتور دوم تا شما ببینید. خیلی راحت کیف پول داره نصب میشه روی پی سی من، روی کامپیوتر من. باز هم حواستون باشه که روی کامپیوترتون بد افزار نباشه و حتما یک فیلتر شکن لایسنسدار خوب روی سیستمتون باشه. یا میتونید بعد از اینکه کیف پولتون رو ساختید پاکش بکنید و هر موقع که دوست داشتید بعد از 1 سال یا هر تایمی که دوست دارید کیف پول رو دوباره ریکاوری بکنید. کیف پول من نصب شد و این پیغام Welcome to Koinomi اولین صفحه‌ای هستش که بعد از نصب کیف پول به شما نشون داده میشه، هم روی نسخه گوشی هم روی نسخه پی سی. خب نگاه بکنید، سمت راست نوشته که Restore a Wallet، سمت چپ نوشته Create a Wallet. اگر شما از قبل کیف پولی داشته باشید که کد ریکاوریش رو داشته باشید میتونید از گزینه سمت راست استفاده بکنید و همون کیف پولی که قبلا داشتید رو ریستور بکنید، یعنی بازیابی بکنید. اگر میخواد یک کیف پول بسازید میتونید از گزینه سمت چپ Create a New Wallet و ساختن یک کیف پول جدید استفاده بکنید.
بلافاصله اینکه من کلیک بکنم روی این گزینه، برای من یک ریکاوری فریز میاد که تشکیل شده از 12 یا 24 تا کلمه است. توی یه سری از کیف پول‌ها 12 تاست، توی کوینومی 24 تاست که شما میبایست این کلید واژه ها رو یادداشت بکنید. نکته ای که وجود داره اینه که به هیچ عنوان از این کلید واژه ها عکس نگیرید، اسکرین شات نگیرید. البته که اجازه نمیده که ازش اسکرین شات بگیرید، ولی که اگر این کارو بکنید باز هم به شدت امنیت کارتون میاد پایین. سعی بکنید با یک خط خانا روی یک کاغذی، یا بهتر از کاغذ روی یک دفتری یا روی یک صفحه از کتابی، این کلید واژه ها رو به ترتیب و با خط خانا بنویسید. نکته‌ای که وجود داره، هر کاری که شما بکنید خارج از این چیزی که خدمتتون گفتم امنیت رو میاره پایین. یا میتونید کلید واژه ها رو کپی بکنید و توی فایلی نوتی سیوش بکنید، حالا بفرستیدش توی یک حالا درایوی که حالا میتونه مثلا فلش باشه یا فلش مموری باشه یا یه جایی که امن باشه. این کار هم میتونید بکنید. یا در نهایت اگر داخل خونه پرینتر دارید میتونید این صفحه رو برای خودتون پرینت بکنید و نرید بزید تو فلش برید توی کافینت سر کوچه بگید پرینت بکنه. امنیتتون میاد پایین، حواستون خیلی جمع باشه. توضیحات رو گفتم دیگه، خودتون میدونید که چجوری اهمیت کار خودتون رو ببرید بالا. خیلی راحت این تیک رو میزنید و نکست رو میزنید. اگر خواستید یک ریکاوری فریز دیگه ای برای شما بیاد، این گزینه رو بزنید. فکر میکنم این واژه ها تغییر میکنم. من یادداشت کردم همین حین صحبت که داشتیم میکردیم این کلمات رو هم نوشتم. حتما حواستون باشه به ترتیب باشه، واضح باشه، خانا باشه و سعی بکنید اگر میخواید مبلغ بالایی داخل کیف پولتون بریزید به یک نفر امین گرا بدید که دارید این کار میکنید. مثلا اگر من بخوام چه میدونم $2000 $3000 پول بریزم داخل یک کیف پولی، حتما به یکی از عزیزانم اطلاع میدم که من یک مقدار دارایی دارم توی فلان کیف پول که کدش اینجاست. چرا؟ به خاطر اینکه خدای نکرده اگر اتفاقی برای شما بیفته هیچ کس نمیتونه بفهمه تو کیف پول شما دارایی دارید و به هیچ عنوان نمیشه کارش کرد مگر اینکه اون ریکاوری فریز که همین کلمات هست دست کسی دیگه بیفته. خب نکست رو میزنیم و از ما میخواد که به ترتیب بیایم این ریکاوری فریز ها رو دوباره یادداشت بکنیم و به ترتیب بیایم اینها رو بزنیم. خب اجازه بدید من همین الان این کار رو جلوی شما انجام بدیم. اولین کلمش نید بود، نید رو میزنیم، بعد دونه دونه میزنم. من میتونم اینجا رو استوب بکنم سرعت کار بره بالا. خب من واژه ها رو به ترتیب زدم. این کار رو کیف پول میکنه برای اینکه مطمئن بشه که شما واژه ها و پرایوت کی ها رو یادداشت کردید. شاید برای شما صورت دیگه ای باشه، یعنی شاید بیاد از شما 3 تا کلمه رو بخواد تایپ بکنید، یعنی همه رو بده این وسط 3 تا جا خالی بده. به طریق مختلفی از شما میخواد مطمئن بشه که شما اینها رو یادداشت کرده باشید و بعد از اینکه این کار رو انجام دادید کانفرم که بزنیم، باز من باید این رو بیارم صفحه بالا. از ما یک پسورد میخواد که این پسورد هم حتما شما خوبه که یادداشت بکنید. من یک پسورد برای خودم انتخاب میکنم که حالا عرضم به حضورتون که یادداشتش هم دارم میکنم. یک پسوردی رو که حالا میزنم اینجا. اول چک میکنم کیبوردم انگلیسی باشه. خب بذارید ببینم، دوباره تکرارش میکنم و اوکی. خب میگه که باید 10 تا کاراکتر باشه. خب اضافه میکنیم یک عدد هم به هر دوتاشون اضافه میکنیم و حالا قبول کرد. خب بعد از اینکه ریکاوری فریزتون رو یادداشت کردید و پسورد رو وارد کردید و پسورد رو حتما یادداشت بکنید، چون بعدم میتونه
یادتون بره، اینجا میاد میپرسه که سلکت کوین رو داره که میتونید یه سری کوین ها رو به کیف پولتون اد بکنید. اینجا بهتون گفته که بعداً هم میتونید این کار رو انجام بدید، یعنی مهم نیستش که الان همه رو تیک بزنید، میتونید حالا یکی دو تاش رو بزنید، اگر نزدید بعداً میتونید حالا اضافه بکنید، چیز زیاد مهمی نیستش. حالا ما اتریوم رو، بیت کوین رو اضافه میکنیم، ریپل رو اضافه میکنیم و دیگه زی کش رو اضافه میکنیم، بیت کوین کش رو میتونیم اضافه بکنیم و نکس رو میزنیم. میریم جلوتر، یه سری قوانین گفته که اکسپت رو میزنیم و قبولش میکنیم و کیف پول ما ساخته شد و آماده است. دقت داشته باشید به همین سادگی و راحتی کیف پول ما ساخته شد. بریم سراغ منوهایی که داره. اینجا اوورویو رو داریم، داشبورد شما هستش که نشون دهنده میزان بالانس کیف پولتون هست که چند دلار در مجموع شما توی این کیف پولتون موجودی دارید و اگر ارزهای مختلف داشته باشید اینجا براتون لیست میشه و مقدار هر ارز و مقدار دلاری ارز و درصد میزان اون ارز توی کیف پولتون براتون توی قسمت اوورویو نشون داده میشه. و توی قسمت دیفالت ولت شما یه قسمتی دارید روی منیج ولت که میتونید همزمان چند تا کیف پول داشته باشید. کیف پول کوینامی ها توی گوشی ها معمولا اولین بار بهتون ریکاوری فریز نمیده، باید برید روی قسمت دیفالت ولت رو منیج ولت و از اینجا کیف پول بسازید. من میتونم از اینجا یک کیف پول دیگه بسازم، یعنی دو تا کیف پول داشته باشم که اگر کریت نیو ولت رو بزنم یک کیف پول جدید رو خواهم ساخت و اگر ریستور ولت رو بزنم میتونم یک کیف پولی که از قبل داشتم رو اضافه بکنم به این منیو. کاری باش نداریم، اوورویو رو در موردش صحبت کردیم که به چه صورت هستش و چه کار میتونید بکنید. توی قسمت ولت ما میتونیم برای هر ارزی که اینجا داریم یه سری آیکون ها و یه سری امکانات داشته باشیم که میتونیم ریسیو رو داشته باشیم، سند رو داشته باشیم، بای و اکسچنج که من دونه دونه در موردش صحبت میکنم. ببینید اگر بخواید از یک جایی بیت کوین دریافت بکنید، یعنی من از صرافی مثلا ایرانی خودم میخوام بیت کوین رو بفرستم توی این کیف پولم، کاری ندارم توی صرافی ایرانی تون باید سند رو بزنید و اینجا باید ریسیو رو بزنید. من اگر ریسیو رو بزنم اینجا به من آدرس کیف پول میده که این آدرس رو باید کامل کپی بکنم و بفرستم برای اونجایی که میخوام ارسال بکنم که مبدأ من هستش. حواستون باشه که بلاک چین و شبکه‌ای که بهتون میده چیه. این QR کد هم میده که میتونید اسکنش بکنید توی صرافی یا کیف پول مبدأتون اونجا که میخواید ارسال بکنید و همین آدرس براتون میاد. حواستون باشه توی نقل و انتقالات بدافزاری وجود داره که خودش میاد آدرس ولت رو عوض میکنه و آدرس ولت خودش رو میده. بارها این مشکل برای خود من هم پیش اومده. حواستون باشه قبل از اینکه انتقال رو انجام بدید یک بار کل آدرس ولت رو توی مبدأ چک بکنید. پس این شد ریسیف آدرس من، آدرس دریافت من. اگر من بخوام بیت کوین به یک نفر ارسال بکنم و بفرستم، حالا اون مقصد میتونه کیف پول دیگه ای باشه، میتونه صرافی باشه، میتونه بروکر باشه یا هر سایتی که میخواید روش کریپتو پرداخت بکنید، گزینه سند رو من بزنم اینجا از من یک آدرس ولت میخواد که خب اون فرد گیرنده باید به شما بده و اینجا مقدار اماونت یا مقدار بیت کوین، مثلا من 0.2 بیت کوین میخوام بزنم، 0.2 بیت کوین که مقدار دلاریش رو تقریبا میگه انقدر دلار میشه، 13,000 دلار میشه و من میتونم سندش بکنم، ارسال بکنم. کافیه که یک آدرس ولت اینجا بزنم و این کار رو انجام بدم. در مورد با انتقالات رمز ارزها من یک ویدیوی آماده میکنم و توش 2-3 تا تراکنش انجام میدم که بدونید که چجوری اتفاق میفته. اصلا هم کار سختی نیستش. خب من اینجا در مورد با ریسیو صحبت کردم، سند صحبت کردم، یه گزینه اکسچنج هم داره. ببینید اکسچنج کردم، برای اینکه بخواید اکسچنج بکنید شما باید کیف پول خودتون رو وصل بکنید به یک صرافی که بتونید اکسچنج بکنید که معمولا ببینید لاگین باید بکنید توی
یک کیف پول که حالا برای من داره میاره که اینجا یه پیغامی داد. بذارید از گزینه های دیگرش هم استفاده بکنیم. حالا در خود کیف پول این کار رو انجام میده که اگر مثلا شما بخواید بیت کوین رو به اتریوم تبدیل بکنید اینجا داره، یا برعکسش، یا اجازه بدید ببینیم که چیز دیگه میتونیم این کار رو انجام بدیم. یک اکسچنج معمولی داره که مینیمم اماونتتون گفته حداقل باید انقدر اتریوم داشته باشید که من براتون انجام بدم، و ماکسیمومش هم که تا 105 تا اتریوم رو براتون انجام میده و پریود ریتیش هم 10 دقیقه است، یعنی تو 10 دقیقه براتون انجام میده. یک اکسچنج و یک تغییر کوینی جزئیه که پیشنهاد میکنم استفاده نکنید. اگر بخواید ارزی رو تبدیل بکنید بهتره که برید و از ارزم به حضورتون که از چی استفاده بکنید، از صرافی خودتون استفاده بکنید. حالا اینجا یه سری اکسچنج ها هم داره که مثلا میتونید ارزهای دیگه هم استفاده بکنید و بزنید. خب چون اینجا من موجودی ندارم نمیاره، ولی تو لیستتون میتونید هر ارزی رو به هر ارز دیگه ای تبدیل بکنید. اینجا اسلیپیجش بالاست و میتونه برای شما این اکسچنج خیلی گران تموم بشه نسبت به صرافی‌های دیگه. در خصوص منوی بعدی گیفت کارتش هم تقریبا برای ما ایرانی ها زیاد کاربرد خاصی نداره. بریم ببینیم دیگه چی موند که در مورد صحبت بکنیم. یه اکسچنج هیستوری اینجا داره که خب تاریخچه چنج هاتون، یعنی اگر میخواید ببینید که در یه ماه گذشته در گذشته چه، حالا هر بازه زمانی میتونه باشه دیگه، در گذشته چه تراکنش‌های انتقال داده شده و انجام شده میتونید توی این هیستوری ببینید. من این کیف پول رو همین الان ساختم، پس هیچ هیستوری داخلش نیستش. اینجا هم حالا یه سری مشخصات گفته که زیاد چیز مهمی نیست، که گفته حالا یه بیت کوین تقریبا $67,000 و مقدارش رو گفته. چیز خاصی اینجا نگفته که حالا یه رینیم هم داره. برام توی منوهای اوورویو هم چیز خاصی نداره و تقریبا تموم شد. قسمت ساپورتشون اینجاست، یعنی پشتیبانیشون اینجاست. ورژن کیف پول من 1.0 که خب اگر ورژن جدیدش بیاد احتمالاً منوش تغییر میکنه. اینجا در مورد با کیف پول میتونید مطالعه بکنید و سایتشون هست و آدرس بوکشون هست و اینجا میتونید منوی احتمالاً روز و شب رو داشته باشید. توی قسمت ستینگ ببینیم چی داره. لنگویج و زبانش هستش و دیفالت کارنسیش هستش که ارزی که میخواید به صورت دیفالت نشون داده بشه چیه، که خب دلار رو داره و خب خیلی از ارزهای کشورهای دیگر رو هم دارید میبینید که ساپورت میکنه و حالا دلار هنگ کنگ رو داره و خیلی ارزهای دیگه هم داره. حتی میتونید به گلد و سیلور هم موجودیتون رو ببینید که حالا ما به صورت همون دلار خودمون این رو میبینیم. اگر بخواید به کیف پول خودتون ارزی رو اضافه بکنید، یعنی توی این منو ارز نیست میخواید اضافه بکنید، اینجا بذارید ببینیم یه اد باید داشته باشه، اد کوین. من باید یه مقدار بگردم تا پیدا بکنم. گزینش بود اینها اد asset. ببینید اینجا توی قسمت ولد، توی قسمت asset هاتون اگر من اد asset رو بزنم دو تا گزینه داره، اد کوین، اد توکن. اگر میخواید کوین اضافه بکنید قطعا باید از گزینه اد کوین استفاده بکنید. اگر بخواید توکن اضافه بکنید اد توکن میذارید. حواستون باشه که اشتباهی چیزی رو اضافه نکنید. وقتی که میخواید توکن اضافه بکنید میگه توکنتون توی کدوم بلاک چینه. و یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که از من پسورد میخواد برای اینکه بخوام چیزی رو اد بکنم. اینو میخواستم بگم که باز اگر فرق بین کوین و توکن رو نمیدونید، توی ویدیوهای قبلی و توی قسمت‌های قبلی من در موردش صحبت کردم. اینجا میگه که سلکت کوین رو بزن. حالا من مثلا دارم میگم TRX که خب توکن نیستش، کوینه. ما باید اینجا یه کوین انتخاب بکنیم
بذارید ببینیم که USDT رو من باید یه توکن اینجا اد بکنم. دارم فکر میکنم که توکنی که در بلاک چین ریپل هم باشه چیه. خب الان حضور ذهن ندارم و چیزی به ذهنم نمیرسه که بخوام ادش بکنم و بریم یه کوین اد بکنیم. حداقل کوین ها رو بیشتر یادمه تا توکن ها. ببین خب کوین ها رو اینجا داره دیگه، میتونید هر چیزی که دوست دارید رو دش رو نمیدونم دوج کوین رو اد بکنید خیلی راحت. باز اینجا از من پسورد میخواد و پسوردم رو میزنم خیلی ساده و اد شدم. ببینید توکن هم بخواید اد بکنید به همین صورت هستش. یه نکته هم بهتون بگم در مورد با کوینومی یه مقدار محدودیت شبکه و محدودیت ارز داره. یعنی شما همه ارزها رو نمیتونید توی این کیف پول داشته باشید. همونجوری که دیدید موقعی که میخوایم اد اسید بکنیم نداره خیلی از ارزها رو. یه ویدیو جداگونه ضبط میشه در مورد با یک کیف پول دیگه که ما در کیف پول‌های دیگه‌ای مثلا مثل کیف پول حافظم کلا تموم شد دیگه، متاماسک، میتونید خیلی تنوع دریافت ارز داشته باشید. کوینومی یه سری منوهای دیگه هم نداره، یعنی خیلی ساده است نسبت به کیف پول‌های دیگه. مثل بریج کندن رو نداره، گزینه بریج رو نداره. خیلی مهمه که کیف پولمون این گزینه رو داشته باشه. ولی خب کیف پول خوبیه، میتونید ازش استفاده بکنید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم استفاده لازم رو کرده باشید. حتما برای تست هم که شده یک کیف پول بسازید و پیشنهاد میکنم که 1-2 بار خودتون تراکنش های مبلغ پایین انجام بدید تا دستتون را بیفته. پرسود و پربرکت باشید. روز خوش.